کارمندان شعبه منطقوی ریاست مبارزه بر ضد جنایت‌های متشکل وزارت کارهای داخلی در ولایت سوخت دو حالت بستن عهد غیرقانونی با متال و سنگ‌های قیمت‌بهای طبیعی را آشکار نمودند. در یک حالت فروختن خاکای طلا با ایار 90% طلای ترکیبی و در حالت دیگر فروش سنگ قیمت‌بهای لال و سنگ طبیعی نمود کوروند آشکار و دلیل‌های شایع مصادره گردید. در دوره چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجوی کارمندان شعبه منطقوی ریاست مبارزه بر ضد جنایت‌های متشکل وزارت کارهای داخلی در ولایت سوخت حالت غیر قانونی با فروش برآوردن خاکای طلای خالص با ایار یا پروبای ترکیبی 90% که به گروه متال‌های قیمت‌بها داخل شده مطابق قانون جنایتی جمهوری تاجیکستان داد گرفت آن عهد غیر قانونی اعتراف شده است آشکار نمودند. با عهد غیر قانونی اقدام نموده شهروند قربانوف نورعلی رحیمویچ سال تولدش 1989 زاده و استقامت کننده دهه پستیغه نوحیه کوهستان ماسچوغ می باشد. ما از همون ماه اپریل میشتیم یک قدر قدر رو رفتم میشه جمع کرده خواهردم خیلی دستگیر شدیم. در حدود نوحیه باباجان غفوروف از گمان برشده 19.8 گرم خاکای طلای خالص مصادره گردید که بر عوض 8100 سومونی فروخته است. تشخیص ایارگری خلاصه داده است که خاکای مذکور با 90% طلای ترکیبی به گروه متال قیمت‌بها داخل می شود. یادرس می شویم که در قلمرو جمهوری تاجیکستان برای داد گرفت سنگ و متال‌های قیمت‌بها معیارهای با قانون مستحکم شده موجود است که رعایت نکردن آن جنایت می باشد. از این لحاظ از روی دلیل آشکار گردیده طبق طلبات ماده 284 کودکس جنایتی پرونده جنایتی آغاز کرده شده است.